سلام، من اومدم ها. الان درست میشه. از صبح تا الان نشستم پشت این میز با این 5 تا خوشگل نشستم تا 10 بار یه متن رو دور اینا نوشتم که انشالله فردا بیام وسط شو بنویسم و تحویل بدم. پولای خوشگل رو تحویل بگیرم. این قلممه، این کاسه آبمه، اینم تختمه و اینم مانیتور که دارم فیلم میبینم توش. این با این نور کشندم که البته مستقیم بهش نگاه نمی کنم، اینجا رو میبینم که چشام ضعیف نشه. حالا حقیقی شغل اول منه و شغل دوم، سوم، چهارم ولی شما میتونید شغل دومتون قرار بدین. حالا میتونید درس بخونید، بعد از ظهر بیانی کار انجام بدین، شب هر وقت 1 ساعت 2 ساعت. حالا میتونید هم شغل اصلیتون قرار بدین. بهترین درآمد. هر موقع دلتون خواست کار میکنید، هر موقع دلتون خواست کار نمیکنید.